یه چیزی جدیدن تو سافاری اومده که مثلا یه چیزی سرچ میکنیم و صفحه اینجوری میشه، چیزی رو نشون نمیده. میخوایم دوباره ریفرشش کنیم، میکروفونه رو ما این گوشه میبینیم. برای اینکه میکروفونه رو ورداریم میایم تو ستینگ، میایم تو قسمت جنرال، قسمت کیبورد، میایم پایین اینیبل دیکتیشن رو خاموش میکنیم. دوباره برمیگردیم میبینید دیگه این ریفرش اومد و وقتی روش میزنیم میتونیم ریفرش کنیم اگه صفحه لود نمیشه. حالا کاربرد این چیه؟ این در واقع وقتی اون میکروفون رو میزنیم میتونیم حرف بزنیم و برامون تایپ کنه که خب فارسی رو ساپورت نمیکنه فعلا، ولی انگلیسی صحبت کنیم تایپ میکنه واسمون و خیلی قابلیت باحالیه که تو iOS 16 اضافه شده فکر میکنم. ولی بیشتر برای ما که تو ایرانیم و فارسی حرف میزنیم، فارسی سرچ میکنیم، یه ذره دردسرسازه که از اینجا میتونیم خاموشش کنیم.